دوستا و قومای گل سلام. داید منم که ما کلاسی 1 بودم یا کلاسی دوم بودم. کلاسای از ما زمان کسته بعد از چشت بود دیگه. او تقریبا تیمای 2 بجه همتر اسمبلی میشد. بس ما د اسمبلی استاده بودی دیگه، ما ریزه بودیم و قضیت کس سر خلاص نمیشد. هم که ما د اسمبلی استاده بودی روی از ما که صف بود متا بود لاین بود بچه کسته استاده بود. یک دنه بچه کسته اچانک کسته تام پرد زمین. خودشون خبر استن گرمی هم استن محترم، خو هوا گرمه 2 بجه روزم کسته بس گرمی کسته فل شدت چی تیز مشو کسته در کویتا. برخلاف دیگر روزا بخشش باشه ما همینش کم بریک مگم از مو بزیم روز خوش قسمتی هوا بسیار کستم مزدار هوا کسته میچله، هوای خنک کسته. حالا که گرمیه مانت جولاییه لیکن بسیار زبردست هوای خنک می تیم کسته میچله. دل آدم میخواد کدام کسته واک باری. خب به هر حال لیکن بد قسمتی او تیم کسته امروز در کویتا خودم خبرن تیمای جون جولایی کسته اورم تیمای 2 بجه بس مو ریزه بودی دیگه. بچه شما خودشون اندازه دین کلاسی اول دوم سیوم کسته نه بچه کسته کافی ریزه اوم شمست. ای بچه کسته تا پرید در لاین ایکی تا پرید دیت ف تیچرها دبل کدی بچه کسته بال کد برد آفیس پرنسپل. بس او تیم خوش قسمتی کسته بابی معادت که کسته باید توخ کنم استن کسته ما اسکول پرفارمنس مکه چطور است. بس ما هم کسته مو زمان که مطلب دیگه بچار ده واپس منی کلاس کسته ریکت. بس تیچر مات که خوب بابی تا معاده کسته میخوای تور بینگر نه بیاد آفیس پرنسپل. بس ما رفتم توخ کنم که بچه را منجی شندت. بزو بچه کسته اصل غش کدت. بزمونچ کسته اوناره کم کیله بدی شیره کسته کم چای شیرین بدی شیره. خلاصه کسته نمزی چیزا که قسمت داد منم خلاصه کسته شروع منچ کم خوراک آو مودت. بز بچه کسته کم دالمات. بز بچه کسته پرسان کت چرک ما د آفیس پرنسپل بودم بابی هم کسته بود. بز اونا کسته وش طرف زو بود. بز منچم که بچه که دوش مات بچه کسته غش کدت زو پرسان نه بچه از را دیگه از پرسان خوب تو چشت چیز خوردی؟ میگه چشت کسته ما نان قچای سیاه خوردم. خب سوپ تو چیز خوردی؟ میگه سوپ ما کسته نان قچای سیاه خوردم. گفت دیروز تو چیز خوردی؟ گفت ما دیروز کسته نان قچای سیاه خوردی. یعنی کم سے کم 2 روز شرکم قصد ذهن از ما منده و بچه کسته نان قچای سیاه خوردت. دیگه مثلا کسته خودشم خبرند که منی چای خو غذایت نیه. بس نانم که زیادتر کربوهیدرات دیگه و منش خاص پروتین نیه. بس یک بچه ریزی که 2-3 ساله خودشم خبر است نه او بخشش باشه بچه که کلاس اول 2-3 میخوانه دیگه. او بچه کسته درو جسمش تیز کلان میشه و مغزش کسته تیز کلان میشه و نه ضرر غذا داره. به هر حال از بچه باز پرسان کرد که بابی چیکار نه؟ گفت بابی هم کسته خانه کوله. گفت بابی هم تو خانه؟ گفت نه بابی هم کسته خانه نیه است و مثلا کسته هفته 1 دفعه مایه هفته 2 دفعه کسته انزل خانه مایه. بس دیگه او مطلب د ذهن از ما بود. بس ما قصر قد شمو کسته چرمونم چرک شمو می واقعیت غش کدوره وش کدن مثلا یه واقعی است که واقعی غشیه نه که استن گو کسته غش من. حال دیگه ما مقصد از این ویدیو از ماست که ما میخوایم شما را درباره جان شم کسته یک چند چیزار کسته بگم. یک 3 نقطه را کسته ما کسته میگم. یک از نقطه غش کدو است. بس چرا که ما اوتیم ریزه بودم سرم خلاص نمیشد که بچه چرا غش کده. ما گفتم شاید کسته خالی امی که او را خالی نان قچای که خورده همون کسته باعث غشی از او کسته میشده دیگه. بس شاید یک گلوک مردمای دیگه هم کستم زیاده تصور ده ذهن چون باشه. لیکن شما خبر استن کی تنی که مثلا تو صرف امنای که غذایت از لحاظ غذایی کم بوتی غذایی در صرف امنای غش منه. شما وش کردن بعض آدما که کلو تای درد که موره از بس که مطلب اگر درد شدید باشه درد بیکشه تا یک حد خود جان از یک بعد کسته او بیهوش میشه دیگه. تو که کلو درد میکشیم کسته تو میتن بیهوشین. یا گور وش کده که گو کس که میخوایش را خون را که وش منه و کسته غش منه. یا گو کسته حتی سوزن و قص ترس مخرین خوف و قص چیزا داره که مطلب گو کس میخوایش رو سوزن ده و کسته از ترس کسته میتن کسته و چکار کنه و غش کنه. یا فرم سال گو کسته کلو استاده میشه خاص طور پر در گرمی مثل می واقع بچه ریزر که ما قصه کدم قچما کلو که تو استادش نی خاص طور پر تو در گرمی میتونه تو کسته غش کنی.
در مغرب کست کلو کیسا کست اینجی کسو چطور میشه که مردم خودشم خبر این کست اینجی آو زیاده دیگه، خاص طور پر علاقه مو آو زیاده و مردم تمام خانهش کسته مو آوی گرم میشه کسته است. دمانی سینکم کسته آو گرم است، در غسل خانم اویلیبل است. بس بعض مردم کسته غسل کدو قد آو گرم کلو خوش مای. بس مو تای آو گرم کسته مردم چیکار نه تای آو گرم کسته قز استادم ش خوش مای تای شاور قز دیر کسته استادم ش کیت فدیل ش خشنه تای شاور استاده فتونه کی پرید موپره یک زمان دوش ما یک تونه کی د اسپیتال چیکار کده کی سر خور میده کده یا فرم سال دیسپایخ میده کده یا سوجی خور کسته میده کده نه دیگه اونجولا قسم کسته میشه. خب تمام زی واقع کسته ما تیشم گفتم خو علاوه زی کسته بعض اوقات بعض آدم کسته شاش پندک شده شاشین منده زگو که و چانک کی کلو مقدار شاش برو بدن شه، خاص طور پر اگر باسی نفر است که شاش منده باشه و قدرتی شاش نتنه بزرگ کسته بوبرا گو نرس کسته یا دکتر کسته توب کسته به دکتر استریت کیت مگه اینجا استریت کیترایزیشن کسته مطلب که توب میندخته درونی چیزش کسته درونی آلتش کسته بخشش باشه مو لفظ زیال استعمال کسته تا که مطلب مور بلی مسانش بز زوال استروی توب کسته ما اگر او اونا ول شکار که اونا کسته مقدار زور از یک لیاز کی کد زوادو پایپر روگ منه مطلب نارملی اونا یاد میده که شما از یک مقدار زیاد شد چمون چرکی تو کر چانک کی کلو مقدار پیشاب زمانی جانش برو درشنه او میتونه غش کنه یک ریزن چیست و یک ریزن دیگه است که مردم کسته بخوره بزو کسته پیخانش کسته کٹا باشه دوران پیخانه کسته کی بخشش باشه گلاب دروش کسته کی کلو زور ده دوزو دوران کسته اونا کسته میتونه بیوش. خب دیگه ما مطلب شمار تمامی زی قصار کرد منی تمامی زی قصار کسته یک چیز کسته کامن. خب تمامی زی است که چای که مستن خوف باشه، چای که مستن کلو استاده موشی، چای که مستن درد باشه، چای که فرمسال زور بزنی کلو کسته زور بزنی یا فرمسال کسته چانک از منی جان تو کلو مقدار پیشاب برو بدرشنه یا آواز منی جان تو کلو مقدار برو بدرشنه تمامی از نه چیکار میشه که جان تو بیسیکلی تای استرس نه تای هایتند استرس باشه تای کلو مقدار دباو باشه کلو تای دباو کی بود منی جسم منی جان انسان کسته یک نرو است پس پشت گوشایت کسته اور کسته ویزو ویگل کسته مگه دنامی نرو کسته. خب خوبی مطلب این نرو کسته بسیار کلان نرو است کسته یک شی د مغزم کسته تعلق داره بزو کسته مای د منی سینه تو منی شش تو منی لنگز تو قد زوم کانکت است بزو کسته کانکت است قد میده هم بزو کسته کانکت است قد روده هم اینال مطلب شما تو کن تمامی زنا کسته مختلف جای نه مغز خو حصه نروس سیستم ته یک مختلف سیستم نه بس قد دل تو منی لنگز که مای قد نظام تنفس تعلق داره و اگر که منی دل تو ما دل شر په مس کده قد دل تو که کانکت مشامون نرو کسته مایا بزو خو مطلب دل خو پارتی سرکولیټری سیستم ته صحیح بزو که مای د منی میده و منی روده تو بزو پایټری ډایجسټیو سیستم ته تو خندا تمامیش کسته مختلف نظامار کسته هم یک اعصاب کسته اور کنټرول نه هم د مغز تو هم د زو اینا کسته د تمامیش بس جان تو که کلو تی دباو کی بود بس انمی نرف کسته چکار نه کی ریاکشن ازی کسته اگزاجریټیډ یعنی از حد معقول کده بالتر زیادتر است او چکار نه کی جان تو کلو دباو د متر کی گفتم تو اگر کلو استاده دورم خاص طور پر د گرمی خود جان تو دباو دیگه یا فرم سال تو درو درد میکشه درد شدید تو درو میکشه خاص طور پر شما خبر استن خاتونو دوران لیبر کستن دوران پیدایش اولاد کستن کلو تی درد است تا یک جان من وضو اچانک که مثلا بریزی کی بلد پرشر بال مور ټیم تو تی دباوی دیگه جسم تو نه وضو چکار نه بریزی کی بلد پرشر تو تا بیره وضو امی نرف کسته امی ویزو وگل کسته ای کسته چکار نه کی دل تو رفتار شر سلو منه و علاوه زو کسته رگای تو کسته پهلاو منه اور کسته ویزو دایلیشن کسته مومگی یا کسته ای رگا کی پهلاو مشه و متر کسته دل تو رفتار که چیزام شه خون کسته زیاتر مقدار شه مور د لوور ایکستریمیتی تو لوور مطلب تاینه ایسه ایکستریمیتی مطلب حساب کنو طرف آخره ایس جان تو یعنی طرف پایای تو زیاتر خون کسته طرف ازو مور و خون کسته واپس طرف دل چرک رفتار دل تو سلوه و چرکی رگای تو کسته پهلاو شده
خب دایلیت کسته کده و از اون خاطر کسته مقدار خونی که دیل تو ضرورت داره او قسم مقدار خون در دیل تو نمیرسه و او قسم مقدار خونی که در مغز ضرورت داره کسته در زو نمیرسه. بس خود خبر که هوا اکسیژن و خوراک تمامی کسته در مغز کسته توی خون هی میرسه. وقتی که کافی خون نرسید و از اون خاطر کسته تو کسته چیکار میشه که برای بیهوش میشه. امور که ما کسته غشیم که اینی ریزن چسته که خون مقدارش و از خاطر از او کسته که او اچانک بلد پرشر تو اچانک کسته تمام پر فشار خون تو اچانک کلو تاپرید و از اون خاطر او کسته باعث بیهوشی میشه. تو خیلی تمام چیزا کسته ان ریلیتد چیزا کسته دیگه کسته انتر تعلق داره. ما کسته یک زمان بله پی تی وی کسته امزاله سرجری کسته نشون میداد. تمام دیگه تمامش شده ما تر که تو میده دلم خراب شده تر شده دفعه فل دلم خراب شده. یه کسته یک امزی ساینای چیز است ساینای نمزی یالخ و کافی یالم منی خون من دیسنس خبین دختی چیرو کارو مونتی و چیزا رو قصدم شنیستم. بهرحال یک دفعه قد از ما کسته زیولا ایونت کسته شده. بزیر کسته مطلب اگر شما دوستایی که تکنیکال ترمش کسته میخواین خوش داشت باشه ایر کسته ویزو ویگل سینکپی کسته مگه سینکپی مطلب درسته که یگو کسته چانک بلد پرشر کسته که تمام رو کسته سینکپی مگه نه مثلا بعض مردم هست که شما شاید شنده باشین که استاده که موشه مطلب منی بستر خا یه دفعه که میخوای استادش نه او کسته چانک بلد پرشر تمام بیهوش میشه. ما زیر دو دنه در کیس آوش کدوم که آدم بوده که مطلب منی بستر بوده و یک دفعه که چانک استاده شده گراب تاپرم در سیده قد پشت خمی در کستاده در ازرگیم که تختی سرخم در چانک کو قد پشت کسته تام پر فول بریگ لازم تو خالی که مرده. بس او کسته ای خو ویزو ویگل سینکپیه او کسته آرتو استاتیک سینکپیه یعنی تو کستاده میشه بلد پرشر تا چانک تام پر کسته چیزا تو بس بیهوش میشه. به هر حال مطلب دو تایپ سینکپی کسته ما ویزو ویگل سینکپی رو ما از خاطر زی کسته خچما قصه کردم چرکی شما از یه کیسه شاید کسته وش کده باشین و شاید د ذهن چم نماده باشه که یار خو ایرش چطور کسته شما اکسپلین میتن منی جان شما کسته چطور میشه مطلب تمپرری دیگه. بزستان خطرناک شو نموی که مثلا اگر د غسل خانه نگفتم که اگر غسل خانه والا کیس کسته چطور میشه که اگر تو فرض مثال که تو وقتی که تو شاور میگیری خاطر به قداوی گرم بس تو خود خبر که خون کسته از منی کورتو کسته کورتو مطلب مغز جان تو بزو ایریه کورت کجایه که مثلا شش توی کسته یا اور مولانگز که موگی دیل تسته بز پنکریاس تو است لیور ته بز کسته استمک ته بز انتستین ته بز اینا تمام چیزایی تو کسته این مین کلان ارگن کسته اینا رو کور میگه. بز اینی کسته او چیکار میشه که چرکی تو که خدا و گرم که تو شاور میگریس سرکولیشن خون کست از منی کور ایریه تو کسته همز مین ارگن تو از او کسته و مور طرف اکستریمیتی تو مطلب طرف جلد تو مای طرف برو والا حسش خون. بس چیکار میشه باز او طرف که خون که کلو بود ده کور ایریه کسته کلو خون نمای بس جان تو اندر پرشر دیگه اندر دباو دیگه. بس اگر کلو که تو که من دی تایمز بس جان تو بریزی که کامپنسیت کنه می ویزو ویگل نرف تو بریزی کامپنسیت کنه یک دفعه بلد پرشر تو کسته چانک تاره اینا مثلا کسته بس اونم زو خاطر کسته مردم کسته غش نه که تمام پر بس خطرناکی زون می که دیپینه دیگه غسل خانه تو چیرنگ است باز مردم کسته غسل خانه شی اگر از تایلی سنگی جور شده یا فر مثال کسته از سرامیکس کسته جور شده گوجای شارپ باشه که تو بوپری یا سیمیتی باشه تا که تو بوپری گوجای سر مرخ که تو دی بیوشینی تو دیگه تو میتونی ولی از کسته کته خون ریزی کنی. بس دمزی مناسبت نیکست ایدیا که ما میدم خاص طور پر برای مرتیکو کسته ما ریکامندیشن از مو است که تو کوشش کنی که قد آوی یخ غسل کنی. خب فایده از کسته چیز است بزی نیه که مطلب خالی تو بگی قد آوی یخ غسل کنی بس نال مثلا کسته تو نرمالی جان کسته تو یختر که تو بیلی جان تور ده یخ خاص طور پر اونایی که وزن داره نه مطلب اگر تو هیلدی وزن داری خب برای تو کلو خوب نه چرک رو مینتین میله. از اگر مطلب تو کم الکا وزن تو زیاد شده مطلب کلو وزن زیاد شونه خو قد زیاد سر نه لیکن کم اگر وزن تو زیاده ای کسته برای تو بسیار بسیار کسته فایده منده. وجهش چیز است
وجهش از خاطر این است که ما منی جان از ما دو بلکه ما 3 قسم چربی بگم لیکن بیل ما برای ساده کدوش 2 قسم کست چربی داره. یک کست ما براون ادیپوز تیشو داره کست یعنی چربی دازرگی چربی زرد میگه لیکن در انگلیسی کست اور چربی چوبی کست میگن براون کست در زبان از ما کست مور چربی زرد میگه. بس دیگهش کست چربی سفیده. خب بنالی این اردو چربی که من جسم انسان است اینا کست اردوش مختلف کارا منه. چربی سفید کارش من جسم انسان کست یا وایت فیت کست و چربی مقصد از او است که تو جسم تو کست خوراک را اضافی شی که جان تو که ضرورت نداره اور کست من در صورت چربی سفید کست او ذخیره نه یعنی انرژی کست ذخیره نه من جان تو او چربی دنوانی فانکشن از او کار از او است که ذخیره کدو. لیکن چربی زرد دازرگی مو زرد میگه دیگه الان در انگلیسی کست اور براون میگه کار از او کست چیز است کار از او است که جسم تو کست حرارت بده جسم تو کست اینا گفتیم که جان تو که یخ کی کت بزو جان تو کست چیکار نه جان تو کست او د حرارت بده بزو مو چربی کست د حرارت. خب منی اردو ما نال بریز کست کم دیگه تفصیل میگم لیکن منی از اردو چربی ساختارش فرق شینی است که چربی سفید کسته حساب کنو که یک دانه کټه غباره داره که مطلب منیزو کسته انرژی کسته ذخیره نه. خب لیکن منیزو کسته مایتوکاندریا کم داره. شما خودشم خبرین دوستایی که بیولوژی خواندن نوم هشتم نوم شمار کسته پڑھاو نه منی خولیه شم کسته یک ارگانل کسته اور کسته د نامی مایتوکاندریا نه بس منی جسم تو دیپند دیگه خولیایی که بلش کلو کار منه او جای جسم تو که بلش کلو کار میشه او منی خولیا از نه کسته مایتوکاندریا زیاد هر چقدر تو مایتوکاندریا زیاد بود و مقضی چرکی کاری مایتوکاندریا چیز است اور پاور هاوس سیل میگن کار از است که مثلا شوگر که منی جانت است امور قد اکسیژن کست یک جایی که دور درد دو انرژی کست پرودوس نه خب منی جانتم زو خاطر کست پاور هاوس سیل بس چربی سفید کست مایتوکاندریا کم داره یعنی چرکی کار از او استور کدوی انرژی است کار از او کست چیزا نیست گرم انرژی درددو نیست انرژی در حرارت تبدیل کدو نیست. در مقابل از او کست چربی زرد که ما دازرگیم یا انگلیسی اور براون فیت که ما میگی او کست کار از او چیز او یک بلوک مایتوکاندریا داره. خب بازو کست کار او چی کار نکی مو چربی بازو کست ریزه ذخایر انرژی ده بازو کست چی کار نکی انرژی کست در میده و جسم تو کست گرم نگاه. البته جسم انسان که گرم نگاه میشه کست دور انگای. خب یکی است که مثلا نالی ما هوا کست خونوگ اینش مو کست نال درو بعد میچلال خو قص خونوگ نی لیکن حساب کنگ تمپریچر کست تام را خو مثلا کست د 14 دیگری مور 15 دیگری مور 16 دیگری مور خونوگ دیگه بس او قص خونوگ نی که تو بیلرزی از یخ کست تو یگست که تو یک ما قص کلو یخون که جان تو د لرزه ما نه لرزه که د جان تو ما او چربی نه اون تیم چربی جان در گرم نگاه نه او تیم کست مسلز است چرکی جان تو که میلرزه خب مسل ته ای موومنت نه مسل ته ای استقانای تو تشی اتیچ است تو که موومنت نه الماد است که بال نم چیزان می نخ مسل دیگه مسل که دست تو چس پیدا دست این بال نه یا ماد است که قط منم هر رنگ که موومنت که معمولم نه کار مسل دیگه کار چربی نه لیکن تاوت می که جان تو دلرزه نه ما قضیه خنه که جان تو دلرزه باید لیکن هم بعضا ترکی الکا که یخ منه بریزی که جان تو تمپریچر شل برابر بیله اما چربی زرد یا براون فیت کسته او چیکار نه او کسته اور انرژی در میده جان تو کسته گرم نگانه بس می پروسس کسته اور کسته براونینگ میگه می پروسس کسته د انگلیسی اور براونینگ میگه. خب مطلب خب ما شمار چری قصار کسته درو بریشم کسته مگم چرکی برای از مو د دور از مو کلان کنسرن چیز است کلان پریشانی مردمان است که مو چربیای سفید که اونایی که مطلب د گرد کوری انسان خاص طور پر جمع شده گرد ران انسان که جمع شده و اونا که است کارشی استور کدو انرژی است بس لیکن شما خبر هستند که چربی خوب از انواع و اقسام کیمیکل من جان تو ریلیز نه یک نوع نسیت صرف انرژی ذخیره انواع و اقسام کیمیکل نه صرف ذخیره نه بلکه اونا که است ریلیز نمونه جان تو که باعث انواع و اقسام ناجوریام شما برای ساده زبان کسب برایشون کسب درو مگو و زمزو خاطر تو نمیخوای که مطلب چربی سفید من جان تو زیاد جمع شنه زمزو خاطر تو میخوای چربی سفید من چربی زرد بدلیش نه اونو پروسس کست براونینگ میگه. یک طریقش که تو میتونی است که تو جان خور کسته امیتر گفتم نه که و چربی چی تیم من هیت کسته تبدیل نه و چربی زرد و زمان که تو جان یخ کنه تو یخ کولد اکسپوژر میگه انگلیسی
به زمزو خاطر تو باید چیکار کنی؟ تو کسته جان خور کسته تو باید یخ نگاه کنی. باز یک طریقه شما ترسته که کول شاور بگیرم، مور که ما گفتم که تو قدا و یخ که تو غسل منی. باز قدا و یخ که تو غسل منی باز او کسته او قضیه یخ نی که مطلب تو بیلر زنه. اگر مو قضیه خسته که جان تو خوب چیزا نمو تو مو فهمی که ولی سر خواو مینداختی ولی چیزی که داو مینداختی مو فهم فیل منی خود تو مو فهمی که آرمی یک دفعه بربیر منی گلاز جان تو از وقت کسته تو هم ختم شد دستو کسته سر نمونه. بازو فایدهش این است که او چربی سفید را کسته دمانی چربی زرد بدلینه، لیکن نیت که اچانک بدلی کنه. مو خود چربی زرد سفیدی است دو غول زو کسته یک چربی زرد کسته پیدا میشه، منی از نکسته اور کسته بیج میگه. خب لازمی نیست که شما خبر باشین چیزش، لیکن صرف هم ساده زبان میگم که چربی سفید کسته یک حسیش کسته منی چربی زرد، لیکن خود یک روز خونم شه تو باید رگولرلی باید کسته کنی. و دوم بهترین موقع که فرمسال تو میخوای کنی و کسته صبحگاه فرمسال کسته تو صبحگاه بالم شی تو هوا کسته خونوگه صبحگاه که انسان که بالم شی هوا که خونوگه تو باید کلو لیر نباشه نه که مطلب کلو چیزا نه که جان تو گرم باید الکه لیر که تو بوبشی بالش بری واک که تو بری. بس خود اکسرسایز هم کسته یک دیگه طریقه است که چربی سفید را کسته منی چربی زرد بدلی منه. بزنی که تو واک که تو موری صبحگاه برو بدرشنی واک بوری یا اکسرسایز کنی، خاص طور پر آوازی بوری یا فرمسال تو خاص طور پر تو شاور بوری، یعنی جان تو د کولد اکسپوژر شونه، جان تو یخ شونه، یخ باشه اکسرسایز هم شونه اردوش کی کنه کامبینیشن بازی بسیار کسته برای تو فایده داره. و خاص طور پر خوبی از اون است که صبحگاه شما خودشم خبرین که جسم شم کسته صبحگاه که تنها تو که بالمشی جان تو کسته چیکار نه کی منی جان انسان کسته ذخیره شوگر که منی جان تسته اور کسته به نام گلوکوگان میگه. گلوکوگان خو یک چیز دیگه که ما میخوایم دربارش کسته گپ دیم از خاطر شما رو میخوایم در طرف از کسته ببرم. شما خبر هستین که منی جان شما کسته او جایی که ذخیره شوگر است منی جان جسم انسان کسته او کسته در منی جگر شما است نه مزو جگر شما کسته او شوگر که ذخیره منه و در نام گلوکوگان. خو نالی گلوکوگان دوستایی که میخوای اینترستد بگیره و از دو لفظ کسته جور شده. یک کسته گلوکوز گلوکو مطلب خودی گلوکوز کسته، دیگه پارچ کسته اگانه مثلا AGON کسته اگان. به شما خبر هستین که منی دوایی کسته یا منی هورمونز کسته هر چیزی که مثلا گو عمل را منی جان تو پروموت نه اور کسته مو اگانیست کسته موگی. بعض اگر اور که رایش روک که منی اور سپریس که منی اور مو انتاگونیست میگن. حال شما دوایا کسته دو مختلف اقسام دوایا داره منی مختلف ایریا کسته مختلف جان انسان مختلف فانکشن داره. یک فانکشن که مطلب او پروموت منه اور کسته اگانیست میگه گو دوائی اور که مطلب چه زنه مخالفت نه سپریس نه اور کسته تو انتاگونیست میگه نه. دین مثال تو یک دانه دوائی بگیر که مثلا تو کسته بلد پرشر تو بال ببره بازو مثلا کسته اگانیست ما این جنرال در برایش ساده میگم خب باید ما شما نامای دوائی رو بگم و چیزیش بگم لیکن برای ازی کامپلکس نکنم چرا که برای آدمای به هر حال ما یک ساده کنم یک چیزی که مطلب بلد پرشر تو بال رو تو میتونی بگی اگانیست یعنی پروموت نه، یک چیزی که ور سپریس نه یعنی بلد پرشر تا میره فرم سالتور بگی انتاگونیست هست. خب حال ما مکانیزمی چی خود درام شمار نمیگم از خاطر اینکه ما از بله تاپی خود دور نرم و برایش مثال صرف برای سمجاو که دوست برای یک ساده مثال کسی میگم. خب اینال گلوکوگان معنیش است که مثلا کسی چیکار نه که گلوکوز را پروموت کنه. گلوکوز اگانیست یعنی دو لفظ کسی جوړ شده گلوکوز اگانیست از خاطر گلوکوگان میگه. خب این شوگر کسی منی جگر هست نرمالی صبحگاه که تو که از خواب که بیدار میشی تو نان نخورده تا ولی چیز نخورده بزمو بز پرشاو خو مطلب انرژی کرچ بده کنزوم شده دیگه منی دایجستشن و برای ریپیری جان تو بده دیگه تو پرشاو خو نان نخورده اگر 8 घंटा خواب کده 8 घंटा کافی عرصه دیگه از اون خاطر صبحگاه که تو خواب بیدار میشی تو خیلی گلوگ انرژی ده کار داره که تو برای روز تیار شنی. بس امروز خاطر جگر تو کسته گلوکوگان ریلیز نه یعنی شوگر کسته ریلیز نه منی جان تو منی خون تو کسته رینه تاکه بله شوگر تو کسته کم بال ببره. بس امروز خاطر تو برای روز کسته تیار شنی برای اکشن کسته تو تیار شنی. خب بس امروز خاطر تو چیکار نه که چرکی شوگری ذخیره شده منی جان تو بس امروز خاطر تو موری کول شاور که میگیری مثلا او یخ که تو غسل منی بس نه صرف کسته تو انرژی رو کسته برن شوگر کسته تو برنی بس اگر تو خود زمور اکسرسایز نی کسته اردوش امروز خاطر اونایی که سحر خیزه اونا بسیار چیزه بد قسمتی است ما ریزگی ما ترینج کردت بعدیم که ما صبحگاه تبال و طریق بالش نماز بخانی بوری
نان بایری یه روز که تخم بایری یا شیر بایری یا فرم سال دخانه که است تو برای ناشته تیاری میکنی صبح چای دم کنی و ترند بودم دیگه وقتی ما صبح اسکول مرفتم باز اون زمان که ما چوتیا بودیم مرافت که است نه صرف دبل بازی که است فوتبال بازی کنیم صبح او چیزا که اینال ما در اینجا مادام اینال مستن که است اون چیزا که از دست مرفته ایو که است ما باید بریزی که است دوباره کار کنیم شخصی طور پر لیکن نصیحت از ما که است برای دوستا ای بسیار خوب چیزه نه خاطر صبح که تو بالموری یک هورمون دیگه است که جان ترته و به نام کورتیزول بزو دیگه ټاپیگه بهر علوم که است مقدارش بالا صبح تو طرف شاو گرفت تو کنش شما گر سرچ کن نام کورتیزول طرف شاو که ما یو سلو مشت متى مقدارش انت بالا خو بلند طرف تاک ما است سلو مشت طرف شاو که تو مش چر شاو خاطر زو مقدار ز کم شت ترکی جان تو ریلکس کدنی نه تو باید خاو کنی دیگه بر آرام کنی بس امزو خاطرم که است تو کورتیزول تایپ استرس هورمون دیگه جان تو تیار نه برای چیزا که است بس امزو خاطر تو که واک موری اکسرسایز نی غسل نی نه صرف شوگر تو تا استرس هورمون تو تا نه جان تو که است فول ریلکس منه برای چیزا که است خب دوستایی که چربی بله کورا که است داره در نظر از ما که است برای زو که است کلو لیر نپشن مثلا که است خاص طور پر کلو خودتو گرم نه جان که است اگر شما که است کوشش کنی که عادت کنه در تمپریچر فول یخ نه که مطلب شما در لرزه بایر نه مطلب که است کول نه مطلب که است اگر شما در خانه خو گو تایپی تمپریچر کنترل دارین مطلب کوشش کن که خود خاموخته کن منه 15 تا 20 دمزی رنج که است تمپریچر که است زیاد که است بال چی خوب نیست دیدین که یخ برو کم خونوگه کم لیر کلو لیر نه مطلب خود خور که است آدم آموخته کنی یعنی چیزا انلیس که مطلب شما گو کندیشن داشته باشه نه گو کسی است که یار نمیتونه دیگه گو استقود دردی داره گو آمس داره گو مسل چه گو مسله داره یا مطلب گو ناجوری داره مثلا که اونا باید احتیاط کنه ما برای صحتمند آدمای ندارم مو آدمایی که جان چی جوره خاص طور پر مرتی کو اونایی که جسم چی جوره صحتمند آلردی کسته چیز است لیکن صرف در وزن چی کم چیز است بازی مطلب هلپ منه برای که مطلب شما دراستر زندگی کن مور کسته هیلدی تر کسته زندگی کن بهتر کسته زندگی کن منیزی کسته خب دیگه چیز که ما یک چیز دیگه هم کسته ما بگم ویدیو کسته از ما دور دراز میشه لیکن دوستا در نظر از ما که ما رو بگم بهتره ما میتونم من یک علیده ویدیو بگم لیکن بیزم که ویدیو دور دراز شده وقتش باشه ویدیو از ما کسته دور دراز است یک چیز دیگه هم کسته دمزی متعلق کسته ما بگم متعلق دسیه یک چیز شما شنیدین در نامی GLP-1 کسته ایتیم منی امریکا کسته بسیار پاپولره صبر کنم ما نامی دوایش گردید از ما کسته نامش بگم در نام اوزمپیک مطلب یک دانه برند نامه یک برند نام علاوه از کسته یک مختلف دوایی سیم هی چیز است مطلب شما کسته جنریک شما کلو ملام شه مختلف برند والام کسته کلو ملام شه ایده ای علاقه که مطلب مو شیشته باز خاطر نام شما منی امریکا کسته اور برند نمیش کسته در نام اوزمپیک او کسته کلو پاپولر شده و مردم کلو استعمال نه کلو ادورتایزمنت هم کسته بلش موشه شاید شما کسته اون مردمایی که استعمال نه شاید شما اوزمپیک فیس کسته شنده باشین اوزمپیک فیس چیز را میگه که مثلا کسته روی ترنگی روی از ما ور کمتر آماز کده خب کسته چانه که تو مطلب اوزمپیک بگیرید فتو کن که رویت قد خشت رویت قد یا پیش چیم تو تای کلی تو کوما کسته پوستا که است وزوم شو وس خاطر زوم شکی اچانک که تو وزن کلو که لزومنی بزو کسته چیزام شو خب ای دوایر کسته مردم برای دو چیز کسته استعمال نه خب مطلب ما برای معلومات کسته شما رو بگم بس اصل ما برای جان شما کسته برای شما بگم مردم برای چی استعمال نه برای ناجوری دیابتیس یا برای ناجوری دیابتیس کسته شما خود چون خبرین که بلد شوگر کسته کنترل نه خب مطلب کسته تام مرن کنترل نه و کم مقدارش بس اون مردمایی که وزن چی زیاده بزنا بریزی که وزن کنترل نمیتونه بس بریز نه که میخوای وزن کم کنه امی کلان مقدار زی کسته و استعمال نه برای وزن عام کسته بس امیر که ما گفتم یک وجهش که مطلب اگر شما کردن بس جان که مطلب ډیله میشه چرا که اچانک چیزام شنه پوستا که موضوع میشه خاطر اینکه تو اچانک کلو تیز وزن خور کسته لوز منی خب
بزی خود دوایی مطلب ما که برای شما میگم لیکن دوایی که است چیز است که مطلب سینتتیک فارم چیز است یک نیچرال هورمون که جان تو خود جوره یعنی جان تو امی دوایی که مطلب شما میگیرین این بیسیکلی خود جان شما که است هی جور منه بزمز خاطر ما که است شما رو میخواستم دواره زی که است معلومات بدم که است خب ما گفتم که برند نامش متوازن بگن لیکن نیچرال که منی جان شما که جور منه اور که است مو GLP-1 میگه GLP-2 هم است مطلب مقدار کوئی چیز است کم پیشتر ما شما رو نام گلوکوگان گفتم نه بس شما خودتون خبر هستین که گلوکوگان که است ما میخوایم که است شما رو ولی یک دیاگرام که است نشون بدم که است که مطلب شما که است ورتوخن وزو بریشم که است سرشم خلاص میشه پایین نام است دیاگرام سبیر نشون داده میتونه انال توخ د بالش که است گلوکوگان خب بس در تایش که است مالکای کدام که انسولین خب بس انال توخ انال گلوکوگان که است چکار نکی نه ای بلد شوگر که گلوکوگان که مایو که است بلد شوگر منی جان که است زیاد نخو مثلا هم تک ما گفتم نه گلوکوگان که است پروموتری شوگر است خب اگانیست است بس او هر زمان که منی خون تو بلد شوگر که تا پریدت خو مطلب کم مقدار شد بس جگر تو که است چکار نه جگر تو که است گلوکوگان ریلیز نه بزو که است بلد شوگر جان تو که است आपस برابر میله خب بس هر زمان که منی خون تو نان من اگو چیزی شیرین که خوردی یا نان که خوردی بلا شوگر که منی خون تو که مقدار شوگر که زیاد شد در صورتی که هضم شد در صورت شوگر هی منی خون تو مای بزو چیکار نه که پنکریاس تو که است گلوکوگان که ریلیز نه و جگر ته خب او که انسولین یک چیز دیگه که است او چیکار نه که او که است پنکریاس تو ریلیز نه بس انسولین که است مو شوگرار که است موبر منی خولیت میده هر خولیت که است چیز ضرورت داره انرژی ضرورت داره دیگه بس خون تو نار موبر منی خولیت که است میندخته بس او چیکار میشه که بلد شوگر تو از منی بلد که شوگر از منی خون تو که است مقدار تان بس اینی اردو که است قدیگری خیجای کی کار نه که برایزی که بلد شوگر تو که است برابر بیل مثلا گلوکوگان قد انسولین که است هر زمان که مطلب بله خون تو مقدار شوگر کم شد گلوکوگان که است ریلیز نه جگر تو بزو که است خون تو که است مقدار شوگر که است من مقدار یک لیول برابر میره چرا شما خبر نگه شوگر شون کلو تا پریدم شما که است هایپوگلیسیمیا که ور ممکنه بلا شوگر تا شد و خب مطلب تو علامات داره دیگه شما خودتون خبر هستین ریسلسنس است میتونه که است توی کارت بیهوشی بلاد پرشر که است تامپر بزمی که مثلا بلاد شوگر تو که بال موره بزور که است چیکار نه برایزی که بلاد شوگر کلو بال نره که مطلب تو روگار نکنه بزو که است پنکریاس که است انسولین ریلیز نه بز انسولین که است چیکار نه که اضافی شوگر از منی خون تو برو بدر که د منی خولیت ونه بزمزو خاطر تو یک هومیوستاسیس داره یعنی برابر هومیو مطلب خودم خبر است یک برابر استیتس مطلب حالت یک برابر حالت که است جان تو کوشش نه نظام شي که خون تو منی شي بلاد شوگر که است لیول شي برابر بیل بس خودم خبر نه زمان آدم دیابتیزم شه الله مطلب مختلف طریقه داره یک امی است که یا بلاد شوگر تو که است از منی کنترل جان تو که است برو زیاد شنه یا که مثلا که است انسولین نه تنها شوگر منی خون تو که است بوبره دیگه یا که فر مثال که است یک تکنیشن یعنی یک طریقه شما است که مطلب انسولین رزिस्टेंस منی جان تو شونه نه بهرحال ما که است نمیخوایم کامپلکس کنم او این دیاگرام ما از خاطر زو که است نشون دادم که درباره دوائی ما گپ می‌زدن در نام اوزمپیک دیگه ولی اوزمپیک که است چیز است بیسیکلی GLP-1 است GLP-1 که است ما گفتم توش هم است این چیز است GLP که است گلوکوگان لایک پپتاید معنی ام است جیش که است گلوکوگان الش که است لایک پیش که است پپتاید که است پپتاید شما خبر هستین که مولکولا است که اونا پروتئین جورنه مختلف پپتایدز که است یک جای که میشه پروتئین جورنه بهرحال بعضی که است یک تایپی هورمون است خب کی که است رودیشم ریلیز منه خب باز ما میخوایم اور GLP که است شما سمجاو کنم بگم که مثلا GLP که است GLP-1 که است نیچرال هورمون است که جان چم منورم که است خاص طور پر انتستین شم که است رودایشم باز لیکن سنتتیک شم که است نه دوائی جوړ نه بس
شما بریزی بفهمید که دوائی چطور من جسم کار نه، یعنی چطور مطلب ذیابتیس رو من جانشم کنترل نه و چطور وزن هلپ منه که وزن شما کم کنین. شما اینال باید بفهمین که من جانشم جی ال پی کسته یا گلوکوگان لایک پپتاید کسته یا هورمونی که من ریزه من رودشم کسته چیزام پیدا منه دیگه او چطور کار نه ولی جسمشون بازو کسته سرشم خلاص میشه. خب چیکار میشه وقتی که تو نان که مخوری، همین نانی که انسان مخوره خاص طور پر اگر منی نان تو کربوهیدرات زیاد باشه و چربی کسته زیاد باشه، نان که منی دانچم که مات بازی رودشم کسته گاوره محسوس نه بازو کسته چیکار نه که جی ال پی 1 کسته یا گلوکوگان لایک پپتاید کسته می تایپ هورمون نور کسته ریلیز نه علی که ریلیز کت ای کسته منی خونشم که مات بازی کسته مور جلدی کسته منی پنکریاس شم کسته نه پنکریاس خود شما پیش گفتم که مطلب کسته انسولین چیزن بازو مور دمنی پنکریاس شم کسته بس پنکریاس شم کسته چیکار نه که انسولین کسته ریلیز نه یعنی تبالی شما نان شما درو مخورین نان منی جان درو مای تبال کسته هضم نشته گاو کسته آلریدی انسولین منی جان شم کسته ریلیز نه همین جی ال پی 1 کسته وجهش چیز است وجهش خاطر است که انسولین منی جان تاک شما نان که خوردینو که هضم شد اچانک بلد شوگر شما کسته کلو تیز بال نره بریزی کور مینتین کنه و آلریدی کسته انسولین ریلیز نه او یک کارشه. خب بس دویم کارش کسته چیکار نه بازی کسته رنگی چیزا وریم گلوکوگان گفتم نه که مثلا یک چیزایی که مطلب جگر شم ریلیز نه بریزی که مثلا در زمان منی خون چون که شوگر کی زیاد شد نه کم شد بخشش باشه بریزی که برابر بره بزرگ کسته رو کنه نمیله که مطلب گلوکوگان کسته اون چیکارش نه و منی جان کسته برو بدش نه تو دیگه وقت دو کار کرد. خب منی پنکریاس شم کسته انسولین برو ترکت و منی چیزی شم کسته از منی جگر شم کسته از اونج کسته گلوکوگان کسته روکت. خب اردوش کسته چیکار نه کی کنترل کن. بس دوم نان که شما مخرین نان که مات دمنی معده شم که مات بزور کسته چیکار نه کی نان را منی معده شم تا دیر نگانه مطلب مو اور کسته نمیله که مثلا نان کسته د تیزی از منی معده شم کسته منی رو دیر ازیشم بور و او تر چیکارش نه کی اچانک یک بلوک شوگر کسته منی خون چوب کسته با بزور مو چیزانه بله معدهشم کسته سر دانش بازو معدهشم کسته است خوراک را کسته ریلیز نه یه خوشت مطلب کسته بله یک خو گفتم که ام یک هورمونه یا بله پنکریاس شما مثلا دانش بله جگر شما باشه بله معدهشم شد علاوه از نه کسته بله مغز تام باشه بله مغز تو کسته چیکار میشه که بله مغز کسته تو هایپوتالاموس داره نه یکی سه مغز تو نه کسته که مثلا کنترل نه که مثلا تو تشنه شدی یا گوشنک شدی بازو کسته هایپوتالاموس دارم کسته موگه که یارم فرم سال کسته مو زرد نان نداره نی کسته دیگه گوشنه نشده بازو چیکار میشه که دل تو نانم نمیخواد تو ده وقت یکی هورمون است لیکن بله سه چند جای 4 مختلف ارگین تو کسته تمامیش کسته سراندام شد بله پنکریاس تو انسولین ریلیز نخو بله جگر تو کسته جگر تو کسته مگه گلوکوگان ریلیز نکو خو سپریس نشره بله معده تو کسته مگه تو ام تی نکو ام تی مطلب خالی نکو خوراکار اچانک رینه کو منی رو دی ریزه کسته و بله هایپوتالاموس تو یعنی یک حصه مغز تو که تو مگه تو دیگه کسه گوشنه کوریت سیر تو دل تو نان نمیره گوشنه نمیشه گوشنه نشنی بزمزو خاطر کسته خو مطلب نیچرال نه یه مطلب یک طریقه که از منی جان تو خود تو یه هورمون جور نه برای اینکه مثلا گوشنگی تو سپریس کنه که تو بگه خو نان خورده دیگه از مزید نان نخر و سلو منه ام تینگ رکسته تا که تو تعدیر فول بمونی تو مزید نخری. خب همزه خاطر تو که نان مخری دل پر میشه خاص طور پر چربی که مخری گاد دل تو میگیره وش کده چربی چیزار کدام مخری کم که مخری دل تو میگیره مگه دیگه نان دل نمیخواد بس همزه خاطر کسته او یک مکانیزمی که نام تب بلد شوگر تو کسته کنترل کنه. خب بس اینال مثلا خو شد چیزا کسته خنیشرل شد لیکن تو میتونی بزمی مکانیزم را اینا کسته دینوان دوائی استعمال کرد چیکار کرده که سنتتیک کسته میره کسته او کسته بالکل مثل جی ال پی وری کسته هست لیکن او سنتتیک وقتی که تو میده
باز او کسته مثل امزی کسته میمکنه ال تو تبال نانید نخورده لیکن او کسته که ریلیز که منه جان تو میره که تو میره زیر دوایی تو منه در صورت گولی یا مثلا در صورت انجکشن در دو صورت ملام شه وقتی که تو منه جسم تو میزنی هایپوتالاموس تو مگه دل تو نان نمیخوای باز امزو خاطر گلوگ مردم است که دلش نان نمیخوای که تو مخری هفته یک دفعه میزنه دیپند دیگه ما خو تفصیل شمار نمیگم خو باید شما دکتر شما لیکن ما خالی شمار دارم میگم که مثلا دل تو نان نمیخوای یک گپ دل تو مغز تو دارم میگه تو گوشنه نی باز امزو خاطر تو دل تو نان نمیخوای باز دوم کست یک قطره نان که خوردی یک قطره مگر تو بخوری گا کوری تو پر میشه مثلا مردم چرا وزن زیاد میشه چرا که اونا معدهش پراخ شده نان که مخوره در قراری کست سیر نمیشه هرچی کس تو کلو خوردی معده تم پراخ شده میشه باز امو کس تو کلو مخوری خوراک تو کلو میشه باز امزو خاطر تو زو کس که ضرر جان تست زو ضرر تو زیاد مخوری بهرحال ای که تو که دوایی کست چیکار نه که تو رو کم که نان بخوری گام کوری تو پوره معده تو کسته مو قد نان کسته دمنی معده تو نگانه تا دیر کسته منی معده تو نگانه خب از امزو خاطر تو کم نانم که بخوری گا معده گا دل تو اول خون دل نان نمیخواه دی مگر تو کمم که بخوری گا معده تو پوره مگه خو ما بسه بس سیم شکار نه که گلوکوگان کسته سپریس نه بازو چکار نه که بلد شوگر که منی خون تو که مقداری شوگر کسته کم منه از اون طریقه کسته بس سیم کسته انسولین ریلیز نه بازو انسولین کسته چکار نه که مو شوگر که منی خون تسته اون هر کسته منی خولیت عمر یعنی انسولین سنسیتیویتی تو کسته زیاد نه دل تو نان نمیخواد چیزا نه بزنم خاطر مردم که مخرب بازو وزن کسته کم زیاد کسته ریلیز نه یک پاپولار چیز کسته خب مثلا اس خود ساید افکتس هم داره لیکن ما کسته صرف ده حد معلومات کسته شما رو میخواستم بگم یک هورمونی که نیچرلی من جان شما است امور کسته نه دوان دوایم کسته استعمال نه خب بخشش باشه کسته کم دراز شد تقریبا گو 40 منیت ویدیو است امیدم که شما کسته هر کی گوش نه نزدیک کسته گو چیز یادم گرفته باشن ممکن کسته در هوا طریق میشه دوستا اگر گو سوال دارین خاص طور پر گو ایریا درباره جان شما درباره صحت شما درباره چیزایی که شما اینترستید هستین گو ایریا که شما میخواین خبر شنین ما بگین ما خوشحال میشم مطابق معلومات که ما شما را جوابای شما کسته بیدم دوستا علاوه زو اگر گو سجشن دارین گو چیز دارین دزما کسته بیرسن ما کسته خوشحال میشم که کسته خیالات شما رو بشنوم خیال خوبین اونایی که روز تیم تو روز شم خوش اونایی که شب تیم تو شب شم خوش جان تشکر